مملکتی اینقدر جنایتکاره به فرض، اصلا اینو پدر سوختن صحبت منو تختی میکنه، میترسم حرف بزنم دیگه. خب تا این حد شما میگی جنایتکاره که میره یه قصه مثل شاچراغو درست میکنه که حکومتش چیه؟ ادامه پیدا کنه دیگه. خب چه کاریه؟ بگی لخ کنید چه راحت تره که ها؟ این که بری داعش درست بکنی که یه کار خیلی بدیه، هیچ کشوری تو دنیا سکولارترشون هم اگرم انجام بدن که اون انجام میدن، نمیگن کردیم، اما کلی کشور اسلامی داریم که یعنی این اون خیلی سخته، این تازه پذیرفته شده هم از تو دنیا. با چه کاریه؟ یعنی با هم به همین دوتا چارتا فکر نمی کنید؟ یعنی خدا وکیلی بینی بین الله، تا قبل این، تا قبل این ماجرا حالا همیشه شلوغی این هفته اش رو بزرگ کنم، اون چی که تو خیابون بود حجاب بود اسمش؟ نه یعنی واقعا مثلا وایستاد بودن یه تارمود بیرون بود میگرفتنه؟ من برای چی که از مخالفاتی با شیوه اجرای گشت ارشاد داشتم برای چی بود؟ میگفتم آبرومونو برده برای چیزی که نیست. یعنی اگه میبود اوکی مثلا یه هزینه داری میدی بابت این، اما نیست. یعنی یه چیزی بود که آبرومونو رو میبرد اما واقعا هیچ نبود، جوابی نبود. نمیدونم کدوم خیابونا راه میرن اینا، ما هم تو همین خیابونا میچرخیم. کم ببین دو دو چهار تا فکر نمیکنی؟ خب میشه چی؟ میشه مثل اروپا، مثل غرب، بعد منت بکشی که یکی از این پسرها با شما ازدواج کنه. میخر ازدواج کنه برای چی بگیردت؟ یارو فوتبالیسته 5 شیکم از زنه بچه گرفته هنوز حاضر نیست بگیردش. والا میگه این چیکار میگه ننه بچه هم اون کارگاه جوجه کشی. قیافت هم خوش آمده، دی ان ای هم میخوام، ژنتیکت هم میخوام، اما اموالم نه، انقدر نمیارزی شریک تو زندگی میشی. هر موقع دلم خواست میگه فردا میشه تشریف نیارید شما، تموم شد دیگه، بای بای. یک دستگاه جدید جوجه کشی پیدا شده بهتره. این چهار تا چش ابرو مشکی زدیم، میخوام یه چهار تا هم آبی سبز در بیاریم، تنوع باشه بالاخره. توی جامعه میگن بابا ما میخوایم اول انسانیت دیده بشه ثم بعدش جنسیت. بی خود کردی تو، باش ببر. این حالت رها کردنشه. نه تو برو که نیستش، یه چیز رو باب میکنی. وقتی باب کردی مبنای سلیقه همه جوانا میشه اون، اصلا کسی دیگه زرق آدم یادم حسابی که مغز و اندیشه و فلان چیزاشو فکر کنه نیست. این خراب کردن یه جامعه است. حالا اگه اومدم بهت گفتم تو درس نخون، باش راست میگی، چرا جوری علم آموزی منو گرفتید؟ حق داری. اجازه ندادن من برم مثلا نماینده مجلس بشم، اجازه ندادن برم مثلا من وزیر بشم، اجازه ندادن من برم سفیر بشم، اجازه ندادن من برم یه استاد دانشگاهی بشم، هیئت علمی دانشگاه بشم، اجازه ندادن من برم یه سخنرانی کنم، یک جا از علمم بهره ببرن. اگه ایناست بیا بفرمایید راست میفهم، درست میفرمایید. با چه در تورات و چه در قرآن صحبت از اینه وقتی آدم و حوا میوه ممنوعه رو میخورن و به اون شجره ممنوعه نزدیک میشن، قریب به اون میشن، خدا اولین بلایی که سرشون میاره چیه؟ پوشش رو ازشون میگیره. یعنی شأن انسانیت از نگاه دینی در پوشش خلاصه شده. اگر قرار باشه که بی پوششی نشان هویت و تمدن باشه، حیوانات بسیار بسیار از ما متمدن ترن. زمانی که اوباما اومد سر کار، دولتش اینقدر گذشت، در شهر سن دیگو یه فردی پدر مادر خوشو با گلوله کشت، بعد رفت توی مدرسه ابتدایی 26 تا بچه رو هم کشت. فیلمش هم اومد بیرون. این آقا یه جمله گفت، این خبرنگار گفت به نظرم این بازی دموکرات هاست که با این بمب خبری بهانه‌ای داشته باشن اسلحه رو از بین مردم بگید جمع کن. و حتی اشاره کرد که این تئاتر بوده، یعنی حتی واقعا کسی کشته هم نشده. نگفت کار خودشونه، نگفت کشتن کار خودشونه، گفت کار خودشونه این فیلمو بازی کردن، احتمالا بچه هم کشته نشده. تهش گفته بچه هم کشته شده دیگه، شاچراغ. اوکی؟ تهش مثلا این دیگه. فکر میکنی این حکمش بنده خدا دو هفته پیش اومده، فکر میکنی چقدر؟ 1 میلیارد دلار جریمه برایش گذاشت.
یک میلیارد بعد هوشمندانه یه میلیارد دلار بروزن به حساب بیت المال، بعد فردی عکسی بیاد ببین اینا رفتن با پولی که از ما گرفتن بردن حوزه‌های علمیه‌شون رو ساختن. نه اینم نیست. یک میلیارد دلار تقسیم کرد به عددهای 45 میلیون دلار، داد به خانواده قربانی‌ها، گفت شاکی خصوصی وایستید 45 میلیون دلار نفریه. وکیلشون اومده کپ کرد، میگه همچین چیزی تو تاریخ آمریکا سابقه نداره. جالبه ده. ببین چه جوری میزنن که کسی که صداش در نیاد. خبر یه میلیارد دلار که اومد، خب وکیلش اومد گفت این چه خبره و فلان، یه دادگاه یه حکم دیگه گفت ببخشید یه میلیارد و 40 40 میلیون دلار باشه. گفت یکی از پلیسام اونجا بوده، اونم آسیب روحی دیده. آسیب روحی 40 میلیون دلار. آسیب روحی دیده. تو گفتی اینا الکی بوده، همسایه‌ها به این پلیس فوش میدادن، تو تئاتر بازی کردی، به این خانواده‌ها حمله صورت گرفته، اینا بابا یارو مرده، این چرا با پولشو بده؟ برید کسی که کشته رو بعد دیگه از اون بعد برید بگید دیگه. یه میانی جریمه. این خانواده ها تو صف سوپرمارکت، تو صف پمپ بنزین، همسایه برگشته گفته میگن شما هم نقش بازی میکردید نه؟ اینا آسیب روحی دیدن، شکایت کردن، دهن آسفالت. یه میلیارد دلار جریمه. شما فکر کن در مورد خانواده شما چراغ این حرف زده شد، به هر کدوم از خانواده ها بگی که آها بیا برو شکایت کن 50 میلیارد تومان هم پول گیر میاد، ببینم کدوم یکی جرأت میکنن بیان همینجوری خودشون حرف بزنن.